اگر سفر در زمان امکان پذیره، چرا ما هنوز یک مسافر زمان رو ملاقات نکردیم؟ و اگر ما یکی رو ملاقات کردیم، چجوری متوجه میشیم که آیا اون واقعا در زمان سفر کرده یا داره دروغ میگه؟ ماشین زمان اونها چگونه خواهد بود و چگونه عمل خواهد کرد؟ آیا یک سری قوانین برای مسافران زمان وجود داره که باید از اونها پیروی کنن و اگر اونها تصمیم به شکستن این قوانین بگیرن، چه اتفاقی براشون میفته؟ در سال 1998 نجیب زاده‌ای به نام جان تیتور از آینده وارد شد. اون ادعا کرد که در سال 2034 موفق به اختراع ماشین زمان شده. اون حتی دستگاه سفر در زمان خودش رو با جزئیات بسیار زیاد نشون داد و توصیف کرد و در نهایت تیتور ناپدید شد، همونطور که یک دفعه ظاهر شده بود. آیا اون واقعاً مأموریت خودش رو به پایان رسونده یا اصلاً اون واقعی نبود؟ چگونه میتونیم بفهمیم؟ اگر بتونیم ثابت کنیم که شخصی از زمان دیگه‌ای سفر کرده، برای علم بسیار جالب خواهد بود. اگرچه ممکنه نظریه نسبیت آلبرت انیشتین رو بازنویسی کنه. انیشتین به زمان به عنوان بعد چهارم نگاه میکنه. فضا یک طیف سه‌بعدیه که طول، عرض و ارتفاع رو برای ما فراهم میکنه و زمان به اون جهت میده. اونها با هم یک زنجیره فضا زمان رو تشکیل میدن و میتونن تحت تأثیر جاذبه قرار بگیرن. بر اساس نظریه نسبیت انیشتین، گرانش یک منحنی در فضا زمانه و از نظر فنی چون فضا و زمان یکیان، گرانش میتونه زمان و همچنین فضا رو خم کنه. اما برای مشاهده هر گونه تغییر در حرکت زمان به چیزی واقعا بسیار بزرگ نیاز دارید. اگر به نحوی تونستید خودتون رو به سیاه چاله‌ای مثل کمان A نزدیک کنید، در مقایسه با افرادی روی زمین زمان رو با سرعتی نیمه تجربه خواهید کرد. این به این دلیله که قوس A توده‌ای از 4 میلیون خورشید رو در یک نقطه بی‌نهایت متراکم جمع میکنه و یک میدان گرانشی بسیار قوی در اطراف اون ایجاد میکنه. راه دیگه برای سفر در زمان حرکت بسیار سریعه. هرچه به سرعت نور نزدیکتر بشید، زمان برای شما کندتر میگذره. اگر مسافر قطاری بودید که به نوعی میتونست با 99% سرعت نور حرکت کنه، به ازای هر سالی که در قطار سفری میکردید 223 سال در ایستگاه میگذشت. این شما رو به یک مسافر زمان در آینده تبدیل میکنه. اما سفر به گذشته چگونه است؟ همونطور که جان تیتور در توصیف خودش از ماشین زمانش گفته بود، این ماشین کوچیک چیزیه که سفر در زمان رو در هر جهتی ممکن میکنه. اون اسم ماشینش رو 204C نامید. اون به ماشینش اجازه داد تا گرانش رو با کمک 2 ریز تکینگی که در داخل بسته بندی شده بودن دستکاری کنه. همچنین این ماشین دارای حسگرهای جاذبه برای قفل کردن دستگاه و مسافر زمان در مکان ثابتی در فضا بود. تیتور این دستگاه رو در ماشین نصب کرده. اثبات اینکه کسی واقعا مسافر زمانه ممکنه حتی از خود سفر در زمان سخت‌تر باشه. مسافران زمان میتونن پیش‌بینی‌هایی درباره آینده انجام بدن، فناوری آینده نگر خودشون رو نشون بدن یا حتی برای حمایت از داستان خودشون تحت آزمایش‌های ژنتیکی قرار بگیرن. شاید بهترین راه برای اثبات واقعی بودن سفر در زمان این باشه که شما رو در ماجراجویی بعدی خود با خودشون همراه کنن. در سال 2009 استیون هاکینگ، فیزیکدان نظری مشهور جهان، جشنی برپا کرد. این جشن یک مهمونی ساده نبود، بلکه مهمونی بود که فقط مسافران زمان آینده به اون دعوت شده بودند. هاکینگ تا بعد از این مهمونی دعوتنامه ارسال نکرد. اون معتقد بود که اگر مسافرانی از آینده قبل از انتشار دعوتنامه وارد بشن، ثابت میکنه که سفر در زمان روزی امکان پذیر خواهد شد. اون ساعتها اونجا منتظر موند، اما هیچ کس حاضر نشد. این بدان معنا نیست که سفر در زمان غیر ممکنه. این احتمال وجود داره که مسافران زمان از آینده یاد بگیرن که از کرمچاله ها یا پل ها در فضا و زمان استفاده کنن. ما
هنوز یکی از اونها رو نداریم، اما نظریه نسبیت عامه انیشتین پیش بینی میکنه که اونها وجود دارن. بزرگترین مشکل کرمچاله ها اینه که میکروسکوپی ان و خیلی سریع فرو میریزن تا مسافر انسانی از اون عبور کنه. اما شاید دلیل اینکه کسی در مهمونی هاکینگ شرکت نکرد این بود که سفر در زمان ممکنه اونقدر دقیق نباشه. شاید مهمانان آینده آمده باشن اما برای مهمونی خیلی دیر شده بود، یا شاید بازگشت به گذشته برای مسافران زمان اکیداً ممنوع باشه، چون اگر این کار را انجام بدن ممکنه جدول زمانی خودشون رو به طور کامل تغییر بدن. شاید اونها فقط سعی میکنن از خطر سرایت هر بیماری از آینده دور به ما جلوگیری کنن، یا شاید اطلاعات مربوط به سفر در زمان به قدری طبقه بندی شده باشه که فقط تعداد کمی از افراد به اون دسترسی داشته باشن. شاید سفر در گذشته امکان پذیر نباشه. شاید زمان فقط بتونه به جلو حرکت کنه و هرگز به عقب نره. شاید جان تیتور یک دروغ بزرگ بود. البته چند سال دیگه تا سال 2034 فرصت داریم تا اون رو بفهمیم. به نوعی ما از قبل در طول زندگی خود مسافران زمان داریم. فضانوردان در ایستگاه فضایی بین المللی با سرعت 8 کیلومتر بر ثانیه حرکت میکنن. این باعث میشه که سن اونها کندتر بشه، اگرچه این تفاوت در صدام ثانیه اندازه گیری میشه. اما اگر در حال گوش دادن هستید به یک پذیرایی برای مسافران زمان که توسط استیون هاکینگ برگزار میشه، دعوت شدید. این مهمانی در دانشگاه کمبریج انگلستان در 28 ژوئن 2009 برگزار خواهد شد. خب دوستان، امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید و تونسته باشم اطلاعات مفیدی راجع به سفر در زمان و امکان انجام اون به شما اضافه بکنم. اگر ویدیو رو دوست داشتید اون رو لایک کنید و اگر هنوز تک ساینس رو توی یوتیوب سابسکرایب ندارید ما رو دنبال کنید تا اوقات فراغتتون رو با ما بگذرونید و لذت ببرید. تا یک ویدیوی جذاب دیگه از تک ساینس، بدرود.